درود و مهر به تو که با یه نیت، یه سوال یا شاید یک حس ناشناخته یا شاید حتی برای اولین بار همراه این پیام شدی. امیدوارم هر جا که هستی آرامش مهمون دلت باشه و مسیر زندگیت هر روز روشن‌تر از قبل. اگه این روزها درگیر تصمیمی مهم، دلتنگی یا انتظاری طولانی هستی، امیدوارم پاسخ نوری که دنبالش هستی درست در زمانی که باید به سراغت بیاد. خوشحالم که توی کانال راز کنار شما هستم تا این بار از دریچه نگاه حافظ لایه‌ای تازه از زندگی رو ببینیم. خدایا دلهایی رو که زیر بار غم خم شدن رو دوباره سرشار از امید کن. به هر کسی که با نیتی پاک این پیامو میبینه و میشنوه آرامشی عطا کن که از هیچ طوفانی نترسه. راههایی رو که بسته به نظر میرسه رو با حکمت و لطف خودت باز کن و دلها رو از نگرانی بیهوده آزاد کن. اگر کسی چشم انتظار خبری خوبه، گشایشی توی زندگیش بده. سلامتی و عشق و با رزق پاک نصیبش کن. و من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگه نیت کردی و آماده ای بریم سراغ غزل امروز، غزل شماره 315 از حافظ شیرازی که میگه: به غیر از آن که بشد دین و دانش از دستم، بیا بگو که ز عشقت چه طرف بربستم. اگرچه خرمن عمرم غم تو داد بباد، به خاک پای عزیزت که عهد نشکستم. چو ذره گرچه حقیرم ببین به دولت عشق، که در هوای رخت چون به مهر پیوستم. بیار باده که عمری است تا من از سر امن، به کنج عافیت از بحر عیش ننشستم. اگر ز مردم هوشیاری این نصیحت گو، سخن به خاک میفکن چرا که من مستم. چگونه سر ز خجالت برآورم بر دوست، که خدمتی به سزا بر نیامد از دستم. بسوخت حافظ آن یار دلنواز نگفت، که مرهمی بفرستم که خاطرش خستم. بریم سراغ معنی و تفسیر این 7 بیتی و در ادامش پیام غزل و طبق روال همیشه در آخر هم فال نیتی که داشتیم. توی بیت اوله که میگه به غیر از آن که بشد دین و دانش از دستم، بیا بگو که ز عشقت چه طرف بربستم. حافظ میگه اگر عشق تو باعث شد که خیلی از باورها، دانش و آرامش گذشتم رو از دست بدم، اما بگو در عوض چه دستاوردی نصیبم شده. گاهی عشق و ایمان، آرمان یا هدفی بزرگ انسان رو از منطقه امنش بیرون میکنه. ممکنه دیگران تصور کنن چیزی رو از دست دادی، اما حقیقت اینه که مسیر رشد همیشه با دگرگونی همراهه. حافظ این پرسش رو داره تو ذهن من و تو مطرح میکنه که آیا ارزش واقعی زندگی رو باید با داشته‌های ظاهری سنجید یا با عمق تجربه‌ای که از عشق و حقیقت به دست آوردیم. توی بیت دومه که میگه اگرچه خرمن عمرم غم تو داد بباد، به خاک پای عزیزت که عهد نشکستم. اگرچه غم تو تمام سرمایه عمرمو به باد داده، اما هرگز پیمانی رو که با تو بسته بودم نشکستم. حالا یعنی چی؟ یعنی حافظ اینجا موضوع یک کلمه‌ای رو داره میگه تحت عنوان وفاداری. وفاداری زمانی معنا پیدا میکنه که شرایط سخت بوده. خیلی از انسان‌ها تا زمانی پای عهدشون میبینن که همه چیز طبق میلشونه دیگه، همه چیز گل و بلبله، همه چیز باب میله. اما حافظ داره میگه که ارزش واقعی تعهد توی روزهای دشوار مشخص میشه.
و جالب دیگه این بیت دعوتیه به پایبندی به ارزش ها، حتی وقتی نتیجه فوری دیده نمیشه. هممون پیش اومده، همتون این موضوع رو میدونید، 2 نفر مثلا میان با همدیگه شراکت میکنن شفاهی و 2 روز بعد یه دفعه میبینن همه چی باب میلشون یا طبق صحبت‌های روز اولشون نیست، یه دفعه بدعهدی میکنن. بیا با خودمون صادق باشیم، آیا زمانی که ما داریم به تعهدات خودمون عمل میکنیم همون موقعی که همه چی باب میلمونه؟ اگه یکم بازی عوض بشه، اون شیرازه و اون شالوده کار و اون چارچوبی که پس ذهنمون هست و حاضریم بزنیم کنار. و این همون درسیه که حافظ داره راجبش حرف میزنه. چو ذره گرچه حقیرم ببین به دولت عشق، که در هوای رخت چون به مهر پیوستم. اگرچه مثل ذره کوچیک و ناچیز هستم، اما به برکت عشق تو تونستم به خورشید زیبایی تو نزدیک بشم. عشق انسان رو از محدودیت‌های ظاهری فراتر میبره. ممکنه خودتو کوچیک و کمتوان یا ناتوان ببینی، اما زمانی که هدفی والا توی زندگی داشته باشی، ظرفیت‌هایی در تو بیدار میشه، توانایی‌هایی در خودت پیدا میکنی که قبلتر هیچ سراغی ازشون نداشتی. ارزش انسان به جایگاه ظاهریش نیست، بلکه به نوریه که در دلش روشنه. بیار باده که عمری است تا من از سر امن، به کنج عافیت از بحر عیش ننشستم. جامی بیار، شرابی بیار، چون سالهاست آسایش و زندگی راحت و رها کردم و هرگز برای خوشگذرونی تو یک گوشه امن ننشستم. رشد واقعی معمولاً بیرون از آسایش شکل میگیره. کسایی که فقط به دنبال امنیت و راحتی هستن فرصت‌های تجربه بزرگ از دست میدن. حافظ از انسانی داره سخن میگه که زندگی رو با تمام فراز و نشیب‌هاش پذیرفته و حاضر نشده برای آرامش ظاهری از حقیقت دلش فاصله بگیره. اگر ز مردم هوشیاری ای نصیحتگو، سخن به خاک میفکن چرا که من مستم. میگه کسی که اهل عقل و نصیحت هستی، حرفات رو برای من هدر نده، چون من مست عشقم. حالا یعنی چی؟ یعنی اینکه همه تصمیم‌های زندگی رو نمیشه فقط با منطق سنجید. گاهی دل حقیقتی رو میبینه که عقل هنوز به اون نرسیده. حافظ عقل رو نفی نمیکنه، بلکه میگه تجربه عشق افقی متفاوت از محاسبات معمول زندگی داره و چشماندازی که من و تو میبینیم متفاوته با 2 تا 4 تای ساده که همه بلدن. چگونه سر ز خجالت برآورم بر دوست، که خدمتی به سزا بر نیامد ز دستم. میگه چجوری میتونم برای محبوب خودم سرمو بلند کنم؟ خجالت زدم وقتی احساس میکنم که اونجوری که شایستش بوده خدمت و وفاداری نکردم. این بیت دیگه اوج فروتنی انسان‌های بزرگ، حتی وقتی که کارهای ارزشمند رو انجام دادن باز هم خودشونو بدهکار عشق میدونن، خودشونو بدهکار خدا یا انسان‌های عزیز زندگیشون میدونن. این نگاه انسان رو از غرور دور میکنه و زمینه رشد رو فراهم میکنه. بسوخت حافظ و آن یار دلنواز، نگفت که مرهمی بفرستم که خاطرش خستم. حافظ از شدت عشق و رنج سوخت، اما محبوبش، دلبرش حتی پیامی نفرستاد تا مرهمی بر دل خستش باشه. گاهی پاسخ خیلی از دعاها و انتظارهای ما دیرتر از اون چیزی میاد که ما تصور میکنیم. سکوت زندگی همیشه نشونه بی‌توجهی نیست، گاهی بخشی از مسیر بلوغ انسانه. حافظ با صداقت از رنج خودش داره حرف میزنه، اما این رنج اون رو از عشق جدا نمیکنه. پیام غزل حالا چیه؟ چی دستگیر من میشه؟ اون
حس وفاداریه، اون ستایش وفاداری در مسیر عشقی که تنها به روابط انسانی محدود نمیشه، بلکه میتونه عشق به خدا، حقیقت، اون هدفایی که تو زندگیمون هممون داریم دیگه. حافظ نشون میده کسی که راه عشق رو انتخاب میکنه باید آماده از دست دادن خیلی از وابستگی‌های ظاهری باشه. اما خب در مقابلش ممکنه گوهری رو به دست بیاره که با هیچ معیار مادی قابل اندازه‌گیری نیست. ارزش این مسیر در نتیجه های بیرونی نیست، بلکه اون دگرگونی درونیه. نمیدونم تجربهش کردی یا نه، اون پختگی که آدم از خودش حس میکنه. اگر این پیام به زندگی امروز بخوایم بیاریمش، اگر بخوایم بسنجیمش، میبینیم خیلی از ما درگیر ترس از شکستیم، خیلی از ما درگیر قضاوت دیگران یا از دست دادن امنیتیم. بارها میون خواسته قلبمون و آسایش کوتاه مدتمون دومی رو انتخاب میکنیم. حافظ داره یادآوری میکنه که زندگی فقط با حفظ داشته ها معنا پیدا نمیکنه. گاهی باید جرأت کنی، رشد کنی، رنج بکشی، قدم برداری و به ارزش هایی که برات مقدس هستن بهشون تعهد داری، بهشون آرمان های فکری خودتو گره زدی، به سمتش حرکت کنی. این همون چیزیه که شخصیت انسان رو میسازه. و نتیجه الهام بخش این غزل اینه که هیچ عشقی که انسان رو به سوی حقیقت، صداقت و رشد ببره بی ثمر نیست، حتی اگر ظاهر زندگی پر از سختی باشه. شاید امروز پاسخ همه سوال هامون رو نداشته باشیم، شاید هنوز نتیجه تلاش هامون رو ندیده باشیم، اما اگر با نیت پاک و دلی صادق حرکت کنیم، هر قدم تو بخشی از ساختن آینده روشن ما نقش داره. یعنی چی؟ بخوام کوتاهش کنم، حافظ داره امید رو در دل وفاداری میبینه، نه در آسودگی زودگذر. پایبند باشی به اون چیزی که فکر میکنی درسته. راز پنهون این غزل هم از دست دادنه. میگه نترس، از بیوفایی هراس داشته باش، از دست دادن نترس. خیلی از ما موقعیت رو در جمع کردن دارایی، چه میدونم موقعیت‌های امن، به دست آوردن قدرت میدونیم، اما حافظ داره میگه معیار دیگه‌ای هم هست، اینکه آیا در سخت‌ترین لحظه هام بتونی اون حقیقتی که باورش داشتی و بخوای بازی و باهاش ادامه بدی. شاید ظاهر زندگی به تو داره شکست رو نشون میده، اما از نگاه حافظ شکست واقعی زمانیه که انسان از ارزش‌های اصلی خودش فاصله گرفته باشه. و این پیام به من و تو یادآوری کرد که رشد همیشه همراه با هزینه است. هرچی هدف بزرگتر باشه، بهایی هم که باید پرداخت کنی بیشتره و مسیر هم البته دشوار. و همون جوری که وعده داده بودم، فال نیت تو. اگر با نیتی این پیام باز کردی، پیام اون بیش از هر چیزی دعوت به صبر و وفاداری و حفظ امیده. شاید این روزا احساس کنی که مثلا برای رسیدن به خواسته مهم داری بهای زیادی پرداخت میکنی، یا مثلا نتیجه تلاشات اونجوری که باب میلت بوده پیش نرفته. حافظ این احساس رو انکار نمیکنه، میگه آره قبول، من میدونم تو داری سختی میکشی، اما بدون بعضی از مسیرهای ارزشمند بیشتر از اون که به ثمر برسه، انسانو به لحاظ درونی بزرگتر و دگرگون میکنه. یعنی چی حالا؟ یعنی این پیام، این غزل نشونه اینه که بهتره توی تصمیم‌های مهمت به ارزش‌ها و نیت‌های پاک خودت وفادار بمونی و اجازه ندی ناامیدی و فشار و قضاوت دیگران بخواد تو رو کاری کنه که بازی رو به هم بزنی. اگر دلخوری، فاصله یا تأخیری توی زندگیت وجود داره، بدون که به پایان خودش نزدیکه. و این فال هم داره یادآوری میکنه که مهربونی خودتو و فروتنی خودتو حفظ کن و
بدون که اگر با دلی آروم و نگاهی روشن به آینده حرکت کنی، احتمال داره فرصت‌های پیش روت قرار بگیره که امروز هنوز قابل دیدن نیست. این فال بیش از اون که وعده آینده رو بهت بده، دعوت میکنه که کیفیت حضورتو توی مسیر زندگی بهتر درکش کنی و همین تغییر میتونه زمین ساز گشایش‌های ارزشمند تو باشه. این بود پیام این لحظه تو. امیدوارم که تونسته باشه کمکت کنه یک حرفی، یک واژه‌ای گوشه ذهنت قلاب شده باشه که یه روزی یه جایی سر یک بزنگاهی اون تصمیم درست رو بگیری. تا دیدار دیگه امیدوارم دلت آروم و قدمهات استوار و آیندت سرشار از نور و امید و خبرهای خوش باشه. پوینده باشی و پایدار.